نگاه کنید یکی کلمه داریم ما زبان فارسی رژیم. رژیم तो एक रजीम भी होती है, उसको फारसी में भी रजीम बोलते हैं. रजीम डाइट को भी कहते हैं. डाइट को क्या कहते हैं? रजीम. غذا نخوردن میشه رژیم. नहीं शुगर की बीमारी के लिए लफ्ज है ये. वقتی که یادم میاد به تو میگم رژیم. हाँ हाँ उसी को ही है. شکر یادم نیست. من این روزها در رژیم غذایی هستم. رژیم غذایی هستم. یک قصه کوچک دارم برای شما. یک دوست من هست وزنش روز به روز زیاد میشه و شکم هم روز به روز چاق میشه. درسته؟ به من گفت که میخوام که قشنگتر بشوم و وزنم کم میکنم. چه کار کنم؟ من گفتم غذا کم کن، پراته و روغن و این چیزها مثلا همه ترخ. به من گفت درست. بعد برنج ترک کرد، پراته این چیزها ترک کرد. نان یک روز دیدم اینقدر نان بزرگ بوده و میخورد نان بزرگ. من گفتم این چه کار میکنی؟ گفت این درست نیست. من گفتم نه حتما این هم درست نیست، مثلا بند کن. گفت درسته. بعد از چند روز دیدم در چای اینقدر شکر گذاشت و خورد. گفتم این چیه؟ گفت که این هم ترک کنم. گفتم آره شکر هم ترک کنید، بدون شکر نمیشه. گفت باید چه کار کنم؟ این ممکن نیست برای من، این ممکن نیست. مثلا امروز چه کار کرد؟ من در کلاس بودم جای دیگر و شکر و نان خورد. یک کسی دیگر به من گفت، شکایت کرد که دوست شما اینقدر این نان خورده. بعد من از دوست پرسیدم که आज आपने फिर रोटी और चीनी खाई? कह रहा यार बस बर्दाश्त नहीं हो रहा. این رژیم کار سخته. رژیم کار روزه گرفتن مثل آقای عبدالعزیز کار آسون نیست. آره. و خب میریم طرف یک درس خیلی مهم. درس هست به اسم مفعول. امروز خانم سایما میتونه به ما کمک بکنه. اسم مفعول شاید اردو में भी اسم مفعول होता है. خانم سایما को ज्यादा बेहतर पता होगा. الان اینجا نگاه کنید. یک کلمه هست خواندن. درست؟ و شده خوانده. ठीके؟ کشتن میشه کشته. بردن का क्या हो जाएगा? برده. किसी भी मसदर के साथ وقتی که نون حذف میشه و ها اضافه میشود ما فارسی میگیم اسم مفعول. वही उर्दू वाला कायदा है. जिस तरह पढ़ना खानदन, पढ़ा हुआ स्टडीड खानदे. कश्तन मारना, मारा हुआ कश्ते. बुर्दन ले जाना, ले जाया गया برده. الان اینجا نگاه کنید. من کتاب خوانده ام. من کتاب خوانده. इसको क्या कहेंगे उर्दू में? क्या तर्जुमा होगा? मैं किताब पढ़ चुका हूँ. درست؟ الان اینجا نگاه کنید. ये माजी करीब है लेकिन इसको ईरान की फारसी में कुछ और बोल अभी आएगा. ठीक है, हम पढ़ने वाले हैं. तो किताब क्या बन जाएगा? खान, खानदेही. माँ किताब खानदे इन. अच्छा شما کتاب
خوانده اید. آنها کتاب خوانده اند. او کا کیا بنے گا؟ او کتاب خوانده، یعنی ماضی قریب میں آپ نے شناسوں کا سہارا لینا ہے اس میں مفعول کے ساتھ. یہ اس کی ساختار ہے. ایک تھوڑی مسئلہ ہے. الان یعنی آپ اس میں مفعول کے ساتھ ہستن لگا دیں تو ماضی قریب بن جائے گا، جس کو آپ پریزنٹ پرفیکٹ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ پریزنٹ. الان یہ ایک مشکل ہے. یہ الف جو ہے یہ کیوں آیا؟ ہاں کی وجہ سے بول چال کی، ورنہ یہ فارسی میں تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. اس کو اس سے ضم کر دیتے ہیں، من کتاب خواندم کر دیتے ہیں، ماضی قریب نہیں ہوتا. تو کتاب خواندے خواندی، ما کتاب خواندیم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. شما کتاب خواندید کو خواندید ہو جائے گا، الف ہٹ جائے گا، خواندید. آنها کتاب خواندے ان، آنها کتاب خواندے خواندن. یعنی یہ تقریباً ماضی سادہ سے ملتا جلتا ہے اگر آپ شنا سے ہٹا. درست ہے. الان اینجا نگاه کنید خانم سائمہ، اس میں مفعول کو فارسی اردو میں کیا کہیں؟ سر اس میں جو آپ نے بتایا ابھی کہ الف ختم کرتے ہیں، ہی ساتھ رہے گا نا؟ دوبارہ بولیے گا. آگے یہ وکیل ابھی کچھ یہ کیا کہتے ہیں کیا آواز کٹ گئی تھی، دوبارہ دیکھیں. آگے وکیل بتایا کہ ختم ہوگی. آقا یہ وکیل، یہ پیام به من بفرستین. پیام به من فرستین. انٹرنیٹ شما ضعیف ہے، ایک میسج ذرا مجھے بھیجے. آقا وکیل ذرا اسکرین پہ دیکھیں آپ لوگ، اینجا نگاه کنید. آقای حمید شما بخوانید. جی سر. دانشگاه رفته ام. درست؟ درست. درست. رفته اند. درست. ما به دانشگاه. درست. اچھا، باری منفی ساختن آپ نہ لگا دیں اس میں مفعول کے ساتھ. خانم صاحبہ اس میں مفعول در زبان اردو چی میگی؟ سر اردو میں بھی مفعول ہی ہے، اس میں مفعول ہی ہے، فعل فاعل اور مفعول اسی طرح استعمال ہوتے ہیں اردو میں بھی. درست. الان اینجا نگاه کنید، من چند تا سوال ها دارم، آپ نے اس میں مفعول سے ہی بنانا ہے. مثلا آقای تیمور، شما فیلم تایتانیک را دیده ای؟ تایتانیک را دیده آپ ندیدم یا ندیدم، دیده جو بھی ہوگا. آقای عبدالعزیز، آیا شما تا به حال، تا به حال کا مطلب اب تک، آیا شما تا الان غذای چینی خورده ای؟ خورده ام. از چه سالی در این شهر بوده ای؟ آقای شہزاد، این سوال کمی پیچیده هست، دیکھتے ہیں اس کو گرامیٹیکلی کون صحیح بناتا ہے. آقای شہزاد، از چه سالی در این شهر بوده ای؟ 30 سال در این شهر بودم. بوده ام یہ کون ہے، میں نام بھول گیا. نہیں وکیل صاحب نہیں ہے، وہ گجرات سے ایک اور کلاس لے رہے ہیں. باسط. آگے باسط، باسط ابھی آپ کی بات آ رہی ہے. آگے باسط درست ہے. ذرا ایک منٹ ہے نا باسط. آقای عبدالحمید، از چه ساعتی تا چه ساعتی در کراچی شما بوده ای؟
آپ بولے میں بچپن سے یہاں ہوں. بچپن کو کیا کہتے ہیں؟ بچگی. بچگی. من از کودکی. من از کودکی بوده ام. من از کودکی در کراچی بوده ام. خانم مریم جی سر. بله سر. آیا شما اسلام آباد دیده اید؟ آیا شما اسلام آباد دیده اید؟ من اسلام آباد دیده ام. دیده ام. درست. دیده ام. آقای وکیل اینترنت شما چطور هست؟ آقای وکیل اینجا نگاه کنید، یه جمله ہے، جمله های زیر را به صورت منفی کامل کنید. جمله های زیر را به صورت منفی کامل قلم ها بگیرید و این فقط خالی جا رو پر کنید. میں آپ کو مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں. به صورت منفی من 4 سال است که او را ندیده ام. دیدن سے دیده کر دیا میں نے. ندیده ام. من 4 سال سے میں نے اسے نہیں دیکھا ہے. تو آپ نے اس کو وہ بنانا ہے نیگیٹو، ان سب کا وہ بنا ہے. در دفتر. در دفتر. آقای شہزاد قلم داری؟ قلم اضافی. سدرا سمجھ میں آئے کہ کیا کرنا ہے خانم سدرا؟ میں کر رہی ہوں. یہ اس میں مفعول ابھی ہم لوگوں نے کیا تھا. اس میں مفعول کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو بتا دوں. ورب میں انفینیٹو فارم میں ہے، نون کو ہٹا کر ہے لگانے سے اس میں مفعول بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ کو گروپ پہ ایک اسکرین شاٹ شیئر کی ہے جو خانم زرین نے مجھے بھیجی ہے. اردو میں اس کی وضاحت ہے. ٹھیک ہے. بہت آسان سے لکھا ہوا ہے، گروپ پہ ہے. یہ خانم زرین نے مجھے بھیجی ہے اور اسی کے ہم منفی جملے بنا رہے ہیں. اسی سے پریزنٹ پرفیکٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک سے سر میں کلاس لے رہی ہوں، بیچ میں نماز کے وقت کے بعد تھوڑی دیر کے لیے میرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. اچھا اس کو ذرا شروع سے کلاس لے رہی. یہ ہمارا پہلا موضوع ہے آج کا. خانم مریم بله بفرمایید. جی سر. بله بله. من 4 سال است که او را ندیده ام. ندیده ام. درست. من از 2 سال پیش تا حال پیش چشم پزشک نرفته ام. درست. تو امروز او را جایی ندیده ای. درست. آج تم نے اس کو کہیں دیکھا تو نہیں. جا سے جائی. Did you see him anywhere? جا سے جائی ہوا. ٹھیک ہے. من هیچ وقت این آدم را به خانه ام دعوت نکرده ام. درست. او هرگز دوست کسی نبوده. درست. درست. او هرگز دوست نبوده. نبوده. وہ کبھی بھی کسی کا دوست نہیں رہا ہے. من تابع حال اسم این آدم را نشنیده ام. میں نے آج تک اس کا نام نہیں سنا اس شخص کا. من تابع حال. ٹھیک ہے. آنها هیچ وقت در یک شهر بزرگ زندگی نکرده آنها. درست. من تابع حال با پدرم درباره دوستم حرف نزده ام. حرف نزده ام. درست. آیا تو هیچ وقت منتظر یک خبر خوب نبوده ای. نبوده ای. درست. من هیچ وقت فوتبال امریکایی فوتبال نکرده. امریکن فوتبال. ٹھیک ہے. فوتبال امریکایی بازی نکرده ام. بازی نکرده ام. ٹھیک ہے. تو این بود راجع به این. من الان دوباره میام طرف آقای عبدالعزیز نگاه کنید. به فارسی میگین زمان حال کامل.
ماضی قریب اردو میں چلے گا یا دری میں؟ فارسی میگین زمان حال کامل، جس کو آپ انگریزی میں پریزنٹ پرفیکٹ کو کہتے ہیں. باسدرا ہم اسی چیز کی زمان حال کامل کی کیا کر رہے ہیں؟ پریکٹس کر رہے ہیں. درست. الان اینجا نگاه کنید آقا آب، آبی، آسمان، صورت، ایران، امریکا، دریا، دریایی، پاییز. پاییز چیه؟ پاییز خزاں کا موسم. فال. اردو ما دو کلمه داریم. خانم سایما چه فرق بین خزاں و خزاں؟ خانم سایما. بولنے کا فرق ہے، ویسے تو خزاں ہی ہے، جو موسم ہے خزاں. خزاں خزاں فرق داره. آپ ذرا ڈکشنری میں چیک کریں. میں ڈکشنری ہاں چیک کریں ذرا. خزاں زبر کے ساتھ اور زید کے ساتھ شاید دو الگ الگ چیزیں ہیں. دوست، دوستی. کودک، کودکی. سرخ، زرد، سیاه، بلند، کوتاه. نگاه. ثروتمند، فقیر. ثروت، فقر. دولت اور غربت. کم، دوا، دارو. زنده، مرده. مشهور، معروف. نه گفته زده. مثلا یک چیزه نگاه کنی سیمه و دیگه. ٹھیک ہے. دارو. یہ پریزنٹ پرفیکٹ کی وہ ہے. ان خانوں میں ہاں خانم زرین صدرہ ذرا آپ سنیں. یہ پریزنٹ پرفیکٹ کی وہ ہے. خانم زرین شما بخوانی. دکتر محمد مصدق. جی. بے دنیا آمد. بے دنیا سر چلا گیا. دکتر محمد. جی جی نہیں وہ اسکرین چلی، کوئی بیچ میں بولتا ہے تو وہ اسکرین چلی جاتی ہے. کسی کا مائک آن ہے. میرا ہی ہے. جی وہ سائڈ پہ چلی گئی ہے اسکرین، مجھے نہیں ایسے نظر آ رہا. جی اب آ گیا. جی اب آ گیا. وہی ہے خانی. جی. بے دنیا آمد. بے دنیا آمد است. دکتر محمد مصدق سیاست دار معروف ایرانی در سال 1882 در تہران بے دنیا آمد. بے دنیا آمدت کا مطلب ہوتا ہے پیدا ہونا. جی. او در سوئس حقوق خواند و در سالهای 50 نخست وزیر ایران شد. ہاں نخست وزیر ایران شد. ایران کے وزیر اعظم. او در سوئس حقوق خواند. حقوق خواند کا مطلب لا. قانون کو کیا کہتے ہیں؟ حقوق. اور حقوق تنخواہ کو بھی کہتے ہیں. افغانستان کی فارسی میں معاش کہتے ہیں، ایران میں اس کو حقوق کہتے ہیں. حقوق مان. ٹھیک ہے. حقوق خان. انہوں نے سوئٹزرلینڈ میں لا پڑھا تھا. شما میدونید که ایران اور سوئٹزرلینڈ کے سوئٹزرلینڈ ہمیشہ ایران اور مغرب کو میڈییت کرتا ہے. دو کشور هست که در ایران برای از یک کلمه ما فارسی داریم. بی همتایی هیون توانایی بر همه چیز بینایی در همه حال دانایی از عیب مصفایی از شرک مبرایی اصل هر دوایی داروی دلهایی شاهنشاه فرمان فرمایی معزز و تاج کبریایی و تو رسد ملک خدایی. الهی ضعیفان را پناهی قاصدان را بر سر راهی مؤمنان را گواهی
چه عزیز است آن کس که تو خواهی. الهی ای خالق بی مدد و ای واحد بی عدد، ای اول بی هدایت و ای آخر بی نهایت، ای ظاهر بی صورت و ای باطن بی سیرت، ای حی بی ذلت، ای معطی بی فطرت و ای بخشنده بی منت، ای داننده رازها، ای شنونده آوازها، ای بیننده نمازها، ای شناسنده نامها، ای رساننده گام ها، ای مبرا از عوایق، ای مطلع بر حقایق، ای مهربان بر خلایق، عذرهای ما بپذیر که تو غنی و ما فقیر، و بر عیبهای ما مگیر که تو قوی و ما حقیر. از بنده خطا آید و ذلت و از تو عطا آید و رحمت. الهی از پیش خطر و از پس راه هم نیست، دستم گیر که جز تو پناه هم نیست. الهی ادای شکر ترا هیچ زبان نیست و دریای فضل ترا هیچ کران نیست و سر حقیقت تو بر هیچ کس عیان نیست. هدایت کن بر ما رهی که بهتر از آن نیست. یا رب ز ره راست نشانی خواهم، باز باده آب و خاک جانی خواهم. از نعمت خود چو بهره‌مندم کردی، در شکرگزاریت زبانی خواهم. الهی ای کریم جانی خواهم. از نعمت خود چو بهره‌مندم کردی، در شکرگزاریت زبانی خواهم. الهی ای کریمی که بخشنده عطایی و ای حکیمی که پوشنده خطایی و ای احدی که در ذات و صفات بی همتایی و ای خالقی که راهنمایی و ای قادری که خدایی را صفات به ذات لایزال خود و به صفات با کمال خود و به عزت جلال خود و به عظمت جمال خود که جان ما را صفای خود ده، دل ما را هوای خود ده، چشم ما را ضیای خود ده و ما را آن ده که آن به. یا رب تو مرا انابتی روزی کن، شایسته خویش طاعتی روزی کن، زان پیش که فارغ شوم از کار جهان، اندر دو جهان فراغتی روزی کن. الهی روی بنما تا در روی کس ننگریم و دری بگشای تا بر در کس نگذریم. پیوسته دلم دم از رضای تو زند، جان در تن من نفس برای تو زند. گر بر سر خاک من گیاهی روید، از هر برگی بوی وفای تو زند. جان در تن من نفس برای تو زند. گر بر سر خاک من گیاهی روید، از هر برگی بوی
وفای تو زند. الهی مکش این چراغ افروخته را. باقی سب کو آواز آ رہی ہے کیا؟ نہیں آواز نہیں آ رہی. نہیں ہم لوگ ایک اس موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں، ذرا سنیں. نہیں گوش کو نہیں، اگر آپ کو گفتاری میں بولنا ہو نہ مارو اس کو ہٹا دے تو پھر آپ کیا بولیں گے؟ مکش یا ناکش بولیں؟ نه اینطوری نیست. در ادبیات نین هیچ وقت استفاده نمیشه در گفتاری، 100% نه. ما صرف ادب کے لیے مخصوص ہے. اس کو ذرا غور اس کی وضاحت نکالیے گا آپ. ادب میں مکون ہے، نہ بھی آ سکتا ہے لیکن ماں بھی آئے گا. میں سمجھ گیا وہ، لیکن انتھوری نہیں، اس کے اوپر آپ امپیریٹو فارم ہے نا، لیکن لٹریچر میں بول چال میں نہیں ہے، مطلب لینگویج میں نہیں ہے. نہ تنہا فقط بول چال، لینگویج فارم میں نہیں، لنگوسٹک فارم. اس پہ ذرا اور غور کریں ہم اس پہ. چراغ افروخته را مسوز این دل سوخته را و مدر این پرده دوخته را و مران این بنده نواموخته را. تو اگر آپ لوگوں کو مزید دیکھنا ہو میتونید خواجہ عبداللہ انصاری جستجو کنید روی گوگل، آپ کو بہت ساری چیزیں ان کی مل جائیں گی. ولی از لحاظ مناجات آقای عبداللہ انصاری خیلی مشہور ہیں. یہ نہیں نہ تو ناممکن، گنجور پہ آپ کو مل سکتے. گنجور ایک ایرانی ویب سائٹ ہے، فارسی کے جتنے بھی شعراء ہیں تاریخ سے لے کر آج تک اس کو ایک جگہ پہ ضم کیا ہوا ہے اس ویب سائٹ کے نیچے ganjur.com. ہاں ہاں اچھا، گنجور کی ایپ بھی ہے، ganjur.com کی ایپ بھی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. سیل ویرانگر در 7 ولایت افغانستان. آواز ذرا چلا، الفاظ لکھے ذرا آپ لوگ. ویرانگر 7 ولایت افغانستان به گفته شمار کشته ها. سیل ویرانگر 7 ولایت افغانستان به گفته سازمان ملل شمار کشته ها تنها در بغلان به بیش از 300 نفر رسید. ہم کسی کا موبائل اور سیل است، طفلهای ما زیر سیل است، همه پا میده و دست میده هستند، هیچ نداره، مکانی نیست که همین شب خود به اونجا تیر میکنه. دستور خروج 10 تا 1000 غیر نظامی دیگر از رفح. همزمان واشنگتن میگوید اسرائیل احتمالاً با تسلیحات آمریکایی قوانین بین‌المللی را نقض کرده. اعلام نتایج مرحله دوم انتخابات مجلس در ایران، نرخ مشارکت در تهران کمتر از 10%. و رؤیت شفق‌های قطبی هزاران کیلومتر دورتر از قطب، نمایشی که قوی ترین طوفان خورشیدی 2 دهه اخیر در آسمان خلق کرد. سر ہماری طرف آواز بند ہے. و دوباره چون سیل خیلی زیاده وضعیت دوباره خیلی خراب شده.
سیلابی به این گستردگی که باغ و زمین و خانه و روستا را زیر و رو کرده و از کنار جیغ و فریاد مردم بی تفاوت می گذرد. تنها در ولایت بغلان در شهر پل خمری مرکز و چندین ولسوالیش سیل جاری شده و یکی پی دیگر هرچی سر راهش آمده را به این شکل بلعیده. بهتر و مسئولیت پذیرتری باشند نقش دارند. هدف استخدام معلم ها و مدرسه هست که دانش آموزان اون رو اداره میکنن و حتی در استخدام معلم ها و ثبت نام از دانش آموزان جدید نقش دارند. هدف گردانندگان مدرسه اینه که شخصیت دانش آموزان رو طوری تربیت کنند تا در آینده شهروندان بهتر و مسئولیت پذیرتری باشند. میرا آنوبی گزارش میده. Welcome to our school. At the Bamboo School, the kids. در مدرسه بامبو کنترل امور در دست دانش آموزان است. در آغاز روز دور هم جمع میشوند و بعد لباس مدرسه یکدیگر را بررسی میکنند. اینجا کلاس زبان انگلیسی مونه. درس دادن هنوز هم وظیفه معلمان است، اما وضع مقررات و نظم و انضباط بر عهده شورای دانش آموزی است. Students also do the recruitment, deciding. دانش آموزان معلم ها را استخدام و شاگردان جدید را انتخاب می‌کنند. گروهی دیگر برای خرید غذای روزانه ولی صبح به بازار می‌روند. غذا را دانش آموزان کلاس‌های بالاتر سرو می‌کنند. هر دانش ظرف غذایش را می‌شوید. دانش آموزان دیگر در استان اردبیل جزئیاتش رو میتونید در وبسایت ما ببینید. وبسایت ما هم هست bbcpersian.com. همین حالا اگر سری به وبسایت ما بزنید از جمله خبرهای پربیننده ما کشف مربوط به دوره و انشالله در کلاس آینده ملاقات میکنیم. अभी तो मेरे ख्याल में अगर मैं कम से कम बताऊं तो 40% तो लिस्टिंग आपको समझ में आ जाती कम से कम ऐसे ही है ना. और जितना हो सकता है تا هر حدی که میتونید تمرین بکنید گوش بکنید و یواش یواش وقت میبرید.